تا حالا شده صبح از خواب بیدار شی و ببینی همه چی گرون شده؟ دلار، طلا، ماشین، حتی نون و شیر، ولی حقوقت همون. اینجاست که یه سوال ساده و ترسناک میاد تو ذهنت. آیا دارم عقب میمونم؟ سلام رفقا، من سزارم و اینجا کانال شماست، دارت وست. جایی که قراره با هم یاد بگیریم چطور کنترل پول، ذهن و آیندهمون رو توی دستای خودمون بگیریم. اگه تا ته این ویدیو با من باشی، نه فقط متوجه میشی که چرا باید همه تریدر شن، بلکه متوجه میشی چرا خیلی‌ها هرگز نمیشن و چطور تو میتونی بین اون اقلیت برنده باشی. پس بزن بریم. چرا ترید؟ چرا همه؟ خب الان برات میگم. ما تو دورانی زندگی میکنیم که ثروت با کار فیزیکی ساخته نمیشه. با زمان بیشتر کار کردن فقط بیشتر خسته میشی، پولدارتر نمیشی. پول از دست آدمایی که نمیفهمنش میره سمت کسایی که بلدن باهاش بازی کنن. تریدم یعنی همین، یعنی خوندن ذهن بازار، یعنی بفهمی کی بخری، کی بفروشی، کی هیچ کاری نکنی. اوکی؟ بذار با یه داستان شروع کنیم. مایکل بری. مایکل پزشک سابق و مدیر صندوق پوشش ریسک هج فاند ساین کپیتال اگه اشتباه نکنم. آره. با مطالعه داده‌های وام‌های مسکن یا همون MBS متوجه یک حباب شد که این حباب دادن وام‌های مسکن به افراد با اعتبار ضعیف بود و نرخ بهره هم پایین بود که همینا باعث افزایش تقاضا برای خرید خونه و رشد بی‌رویه قیمت مسکن شده بود. مایکل اینو تشخیص داد و چیکار کرد؟ قراردادهای CDS یا Credit Default Swaps. این قراردادها نوعی بیمه در برابر نکول وام‌ها بودن. نکول هم یعنی عدم پرداخت اقساط. اگر وام‌های مسکن نکول می‌شدند، فروشندگان CDS باید خسارت پرداخت می‌کردند. حالا این چی میشه؟ مایکل از بانک‌های بزرگ مثل گلدمن ساکس درخواست خرید CDS علیه MBS رو کرد. وقتی نکول وام‌ها زیاد شد، فروشندگان CDS باید خسارت به مایکل پرداخت می‌کردند و اون اینطوری میلیون‌ها دلار سود کرد. اینو گفتم که بدونی بازار همیشه روی خوب خودش رو بهت نشون میده، اما پشت پرده داستان‌هایی هست که فقط تریدرها متوجه میشن. بذار یه داستان دیگه هم برات تعریف کنم. گیم استاپ فروشگاه فیزیکی بازی‌های ویدیویی بود که با گسترش و دانلود دیجیتال و فروش آنلاین تو سالهای 2010 تا 2020 رو به افول رفت. صندوق‌های سرمایه‌گذاری بزرگ مثل ملوین کپیتال به شدت روی سهام گیم استاپ پوزیشن شورت یا فروش استقراضی گرفته بودن. یه شخصی به اسم کیت گیل با نام کاربری دیپ فاکینگ ولیو تحلیل کرد که ارزش سهام گیم استاپ زیادی پایینه و اگه بتونن قیمت رو بالا ببرن، صندوقا مجبور میشن برای بستن پوزیشن‌های شورت خودشون دوباره سهام بخرن که باعث شورت اسکویز میشه. شورت اسکویز هم یعنی کسی که فروش استقراضی داره اما سهامو با قیمت بالاتر بخره تا جلوی ضرر خودش رو بگیره که همین کار باعث افزایش بیشتر قیمت سهام میشه. اوکی؟ امیدوارم قابل درک بوده باشه. اگه نبود تو کامنت ها بگید توضیح میدم. حالا همین دیپ ولیو ما توی ردیت ریتیل تریدر ها رو دور هم جمع کرد و شروع به خرید سهام گیم استاپ کردن. اواخر سال 2020 قیمت گیم استاپ حدود $4 بود. با ورود ریتیل تریدرها سهام گیم استاپ تو ژانویه 2021 به سرعت رشد کرد و حتی به $480 هم رسید و تو همین اتفاق ملوین کپیتال ضرری چند میلیارد دلاری کرد. یعنی ماهی که نهنگ شکار کرده. وال استریتو قشنگ. آره. و دیپ ولیو بقیه تریدرها هم سودای کلان کردن. اگه بخوام عدد دقیقشو برات بگم، دیپ ولیو یه چیزی حدود $53,000 رو تبدیل به $48 میلیون کرد. واقعا عجیبه، واقعا. شاید یه روزی کامیونیتی ما هم تونست یه همچین کاری بکنه. کسی چه میدونه. حالا دلایل اصلی برای اینکه چرا باید تریدر شی. اول از همه کنترل روی آینده مالیت داری. دیگه نمیتونی به حقوق ثابت و پسنداز بانکی امید داشته باشی. تورم همینجوری داره میتازونه. ترید یک راهیه برای اینکه بتونی آینده خودت رو بسازی. بعداً توضیح میدم دقیقاً چطوری. استقلال مکانی و زمانی داری. از هر جا و هر موقع کافیه فقط بلد باشی چطور ترید کنی. حتی اگه مهاجرت کنی، مهارتیه که تا آخر عمر باهاته. 3. سرمایه گذاری. وقتی ترید بلدی، فقط کافیه اطلاعات هر چیزی که میخوای روش سرمایه گذاری کنی رو داشته باشی. اینطوری روی هر چیزی با اطلاعاتی که داری میتونی آینده سازی کنی. اما ترید خطرناکه. یعنی چی؟ یعنی نذار این حرفا گولت بزنه. ترید اصلا آسون نیست. 90% کسایی که بدون دانش و نظم وارد میشن ضرر میکنن. چرا؟ چون دنبال سود سریعن، نه یادگیری عمیق.
ترید باید یاد گرفته بشه، مثل یه مهارت واقعی، نه توی یه شب، نه با دیدن 2 کلیپ انگیزشی، بلکه با صبر، تمرین و درک بازار. و دقیقا همینجاست که من وارد میشم. تو این کانال من نمیخوام واسه یه مشت اصطلاح بگم که نفهمی چی شد چی نشد. میخوام قدم به قدم با زبون ساده و تصویری کمکت کنم واقعا بفهمی بازار چطور کار میکنه. چیزایی که اینجا قراره یاد بگیریم: تحلیل، روانشناسی، مدیریت سرمایه، استراتژی ساختن و همه اون چیزایی که یه تریدر واقعی باید بدونه. نه سیگنال فروشی، نه رویا پردازی. واقعیت بازار رو با هم کشف میکنیم. پس اگه دنبال یه مسیر واقعی برای ساختن آیندت هستی، اگه میخوای از یه آدم عادی تبدیل شی به یه کسی که بازار رو میفهمه، این چنل مال توه. سابسکرایب کن، زنگوله رو بزن و منتظر ویدیوی بعدی باش، چون قراره با هم از صفر شروع کنیم و برسیم به یه جایی که حتی خودت هم الان باور نمیکنی. و این اولین قدم از مسیریه که زندگی بهتری برای خودت و خانوادت بسازی و همین تصمیم یعنی از 90% بقیه آدما جلوتری. آدیوس.